به خودم گفتم امروز مادر و دختری تو اتاق تنها غذا بخوریم. من گشنم نیست. چطور گشنتون نیست؟ فقط یه صبحونه خوردین تا حالا. باید غذا بخورید. حالم خیلی خوب نیست. بذار بخوابم. مامان، چرا از دست من ناراحتین؟ من همه چی رو راست بهتون گفتم. ازتون عذرخواهی هم که کردم. بهتون گفتم که من و فؤاد فقط یه بار با هم دیگه رستوران رفتیم. گوشواره من همون دفعه توی ماشینش افتاده مامان. آره، میدونم. اما مادر یه دخترم اذیت میشم دیگه. امروز که اون زن بهت گفت ولگرد، همه ی زحمتای منو به باد داد. حس کردم یکی اومد همه ی زندگیمو گرفت و برد. شما که میدونین مامان، هر چی که اون زن گفته اشتباه بوده. پس برای چی ناراحت میشین؟ دخترم، من شرمندتم. منو ببخش. با همه تلاشی که کردم بازم نتونستم خوشحالت کنم. میدونین مامان، من از دست شما ناراحت نیستم. شما محبتتون رو به هم ثابت کردین. حالا دیگه نوبت منه. من هیچ وقت نمیتونم با خانواده‌ای وصلت کنم که مادرشون اینطوری راجبم حرف میزنه. برای اینکه مادر من خیلی بزرگه. هیچ کس توی این دنیا حق نداره با شما اینطوری صحبت کنه. منم دختر خیلی شجاعی واسه مامانم هستم. خیلی هم قویم. این چیزای کوچیک واسه من اصلا مهم نیست. شما به خاله ندا بگین. بهش بگید که یه خواستگار خوب برای من پیدا کنه. هر کیو که شما انتخاب کنید، من با همون ازدواج میکنم. چون که من میدونم هیچ کس تو این دنیا نمیتونه بهتر از مادرم واسه من تصمیم بگیره. هیچ کس.